سلام محسن نهایت عزیز. ببینید ما و شما یک عملیه انزرت کار کردیم. همون استراکچر سویچ اول جور کردیم، مثلا کیس اولی که انزرت میکنه، کیس دومی، سومی و قسم بر سلکت و دیفالت این جور کردیم. بر انزرت سیستم ما و شما این رو گرفتیم که اول باید یک مسیج دیسپلی کنیم که یوزر بتونه چون انتری میکنه، باید آیدی رو انتری کنه، بعدا نیم انتری بکنه، بعدا فون نمبر، بعدا اون رو ما بگیریم به دیتابیس بفرستیم. بعدا چی بشه؟ اول کوری دیسپلی شوه با ما و شما که کدام کوری کدام مشکل نداشته باشه. بعد از او در دیتابیس برای وقتی که چی شد تعدادش برای ما بیایه و ما اینجا تعدادش هم دیسپلی بکنیم. به همین قسم برای دیلیت یوزر باید برای دیلیت اگر کسی میخواست دیلیت بکنه باید آیدی رو برای ما و شما بده. پس من اینجا نوشته میکنم enter student ID. میخوایم که آیدی استودنت بگیریم. ما و شما یاد گرفتیم چطور آیدی رو بگیریم. میتونیم به این شکل نوشته کنیم integer ID equals to. اینجا میتونیم از سکنر استفاده کنیم scanner dot get scanner dot extend. خب ما و شما آیدی رو به دست آوردیم. خب آیدی already اینجا هست. من اینجا یک آیدی دیگه هم deleted آیدی نوشته میکنم deleted آیدی سیز یا اگر امیر ساده تر بسازیم دی آی دی بسازیم خوبتر میشه. همون هدف دلیت آیدی. خب حال ما و شما باید چی بکنیم؟ اینپوت از یوزر گرفتیم، حالا باید ما و شما یک کوری بسازیم. نوشته میکنم string delete query. چون کوئری رو ما و شما در بالا نوشته کردیم. یک بار delete کوری ما و شما چی باشه؟ delete from student where id equals to id باید تا کجا باشه؟ اینجا آیدی داریم سیز در اینی ویریبل است، پس کنکتونیت میکنیم امروز دی آیدی. خیلی ساده است. بعدا این کوری رو ما و شما باید در دیتابیس چی کنیم؟ اکزیکیوت کنیم. پس نوشته میکنیم اکزیکیوت اپدیت. در اینجا دی دلیت کوری رو برش چی میکنیم؟ پس میکنیم. این بر ما چی رو میته؟ تعداد روهایی که دلیت شد deleted روز. 300 نوشته میکنم. در اینجا مثلا deleted رو هر قدری که بود یا میای 5 یا میای 2 یا میای 1، مثلا یک رو deleted successfully. یک دانه رو چی شد؟ مکمل موفقانه چی شد؟ دلیت شد. به این شکل ما و شما دلیت هم چی کردیم؟ کار کردیم. دلیت هم خلاص شد. انشالله باقی مانده یا عملیه باقی مانده شده ویدیو بعدی.